بفرمایید. چای زنجبیل. بعضی اوقات با یه حالت دست به سینه وایسادیم با اون طرف صحبت میکنیم، دستمون رو تکون میدیم. ببین تو باید این کارو بکنی. آره انگشتمون اینطوری. میدونم توی شرایط بدی هستی، میدونم داری از یه بحران عبور میکنی، چون که احساس میکنیم که اگر این حرف رو نزنیم، اگر انتقاد نکنیم چی میشه؟ معذرت ما باد میکنیم، میترکیم. همسفرهای عزیز سلام. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. خیلی خوشحالیم که با یه ویدیوی دیگه دوباره اومدیم مهمون خونه هاتون شدیم، ولی این بار توی فضای متفاوت، چون که ما اکثرا ویدیوهامون رو توی استودیو ضبط میکنیم، راجع به کتابایی که میخونیم، راجع به اون نکاتی که توی زندگیمون خودمون داریم استفاده میکنیم، اینا رو سعی میکنیم تبدیلشون بکنیم به ویدیو و با شما به اشتراک بذاریم. ولی این بار از شما میخوایم که تشریف بیارید توی حال خونه ما، تو پذیرایی خونه ما. و امروز میخوایم راجع به یه موضوع خیلی خیلی مهم صحبت کنیم که مرجان یه تحقیق حسابی در موردش چند سال پیش کرده و توی شبکه‌های اجتماعیش این رو خودش به اشتراک گذاشته و بازخورد خیلی خوبی هم توی شبکه‌های اجتماعی داشت وقتی که این رو مطرح کرد مرجان. به خاطر همین من ازش خواهش کردم که بیاد اینجا و برامون این رو هم برای اینکه یادآوری بشه برای من و هم که بتونیم این رو با شما به اشتراک بگذاریم، اینجا بیاد مرجان جان توضیح بده. خب مرجان، ریش و قیچی دست شماست. امروز میخوایم در مورد موضوع خیلی پرچالش انتقاد کردن صحبت کنیم. موضوعی که فکر میکنم همه ما یه طورایی درگیر شدیم کم و زیاد و وقتی که میخوایم از کسی انتقاد کنیم معمولا خیلی راحتیم، ولی وقتی انتقاد میخوایم بشنویم خیلی برامون سخت و ناراحت کننده است و نمیشه این رو انکار بکنیم. دقیقاً. و من توی چند تا جلسه با یه سری از دوستان بودم و در این مورد بحثایی شد و بعد یه سری نتیجه گیریایی شد که من اونها رو یادداشت کردم، روشون یه مقداری کار کردم و خیلی دوست دارم که اینها رو به همسفرهای عزیزم هم منتقل کنم. البته باید بگم که خود ما هم توی این موارد پرفکت نیستیم و داریم هر کدوم از اینا رو تمرین میکنیم. دقیقاً. من فکر می‌کنم یه هولوش 10-12 موردی باشه و اینا رو همشون نتونیم توی یه دونه ویدیو ضبط بکنیم. به خاطر همین من فکر می‌کنم که نیاز داریم که این تبدیل بشه به یک سری که بتونیم با هم دیگه راجبش صحبت بکنیم و همونطور که خودت هم اشاره کردیم ما نمی‌خوایم که بیایم بگیم که ما اینجا چیزی رو میدونیم که دیگران نمیدونن، بلکه می‌خوایم که در کنار همدیگه، همونطور که از اول هم هدف همسفر این بود، در کنار همدیگه رشد کنیم. خیلی خوشحال میشیم که اگر توی کامنت‌ها در مورد مسئله انتقاد پذیری و یا انتقاد کردن چیزی به ذهنتون میرسه و نکته مثبتی هست که میتونه تغییری ایجاد بکنه در مخاطب ما، اون رو با ما به اشتراک بگذارید. سعی میکنیم اگر نکته‌ای باشه که لازم باشه در موردش یه ویدیوی جداگونه ساخته بشه، حتما این کارو بکنیم. با ما همراه باشید. خب دوستان، واقعیت اینه که خیلی وقتا دلیل خیلی از رنجش‌های ما، تلخی‌های ما، خیلی از اون قهر کردن‌های ما اینه که یاد نگرفتیم که چطور انتقاد کنیم یا چطور پذیرنده انتقاد باشیم، انتقاد رو بپذیریم و بشنویم. پس ما اومدیم با هم دیگه یک سری مواردی رو جمع‌بندی کردیم. البته در چند مورد هست، در چند بخش هست که یه بخشش اختصاص داره به این که چطور ما انتقاد کنیم، بخش دیگهش این که چطور انتقاد پذیر باشیم. امروز داریم راجع به انتقاد کردن صحبت می‌کنیم که چطور بتونیم انتقاد بکنیم. امروز در مورد این که چطور انتقاد اینو همه دوست دارن، مطمئنم، چون اکثر افراد دوست دارن که انتقاد بکنن تا اینکه شنونده انتقاد باشن. به خاطر همین خب لازم هم هست توی روابط ما، لازمه. اما متاسفانه خیلی وقتا ما مهارت انتقاد کردن رو نداریم، اما دوست داریم انتقاد هم بکنیم و همونطور که گفتم دلیل خیلی از اون ناراحتیایی که بین دوستی ها، بین روابط ما پیش میاد همینه که نتونستیم این مهارت رو درست بلد نیستیم که چطور باید انتقاد بکنیم. دقیقا. خب پس میشنویم ازت. مورد اول چیه در مورد انتقاد کردن؟ مورد اولی که من نوشتم این که خیلی وقتا انتقادهای ما به خاطر بیشتر اختلاف سلیقه ماست. پس خیلی مهمه که قبل از اینکه اصلا بخوایم انتقاد بکنیم با خودمون صادقانه و شفاف بیایم دو مورد رو بررسی کنیم که اولا اصلا نیاز هست، ضرورتی هست که من صحبت کنم، انتقاد کنم، و بعد
اینکه انگیزه من واقعا چیه از این انتقاد، هدف من از این انتقاد چی هستش. این دوتا خیلی به ما کمک میکنه که بتونیم قدم درستی رو برداریم برای انتقاد کردن. پس من اونطور که من دارم متوجه میشم اینه که اصلا ما باید بدونیم که آیا لازمه که توی این مورد انتقاد بکنیم یا نه. میشه اینو بیشتر راجبش توضیح بدی؟ خب ببین خیلی وقتا اصلا نیازی نیست که ما خیلی صحبت ها رو بکنیم و نیاز هست که زمان بگذره تا یه سری تغییراتی شاید در اون شخص ایجاد بشه. خیلی وقتا ما با یک برخورد اشتباه از یکی دیدن سریع میخوایم بریم یه انتقادی بکنیم. خوبه که به همدیگه فرصت بدیم. شاید اون توی اون شرایط مناسب نبوده و استثناءً حالا این برخورد رو داشته و این چیزا، این صبور بودن با همدیگه کمک میکنه که کمتر شاید به این سمت بریم. ولی گاهی اوقات هم هستش که یک موردی رو ما بارها داریم از یه دوستی، از یه عزیزی، کسی که به هر حال بهش نزدیک هستیم میبینیم و دوست داریم که بهش کمک کنیم که اصلاح بشه توی اون رفتارش. اونجاست که ما میریم و اون انگیزه هم که گفتم این که بعضی اوقات واقعا انگیزه ما انگیزه خوبی نیست. اتفاقا به همین مورد می‌خواستم اشاره بکنم. میخوایم ببینیم که واقعا انتقاد کردن این انگیزه‌ش واقعا سازنده است. آیا هدفی پشت این انتقاد کردن هست؟ آیا چیزی به اون شخصی که ما داریم ازش انتقاد میکنیم اضافه میکنه یا این فقط به خاطر خالی کردن عقده‌های خودمونه که میخوایم از یک نفر انتقاد بکنیم چون که احساس میکنیم که اگر این حرف رو نزنیم، اگر انتقاد نکنیم چی میشه؟ معذرت میخوام باد میکنیم میترکیم. پس ما باید هدف و انگیزه خودمون رو بدونیم. دیگه یعنی ما با خودمون اول باید صادق باشیم که آیا صبوری کردیم توی این قضیه، واقعا زمان بدیم، یعنی سریعا نریم واکنش نشون بدیم و مطمئنا اونطوری خیلی سازنده تره اگر قدم برداریم. بسیار عالی. این وسطا بفرمایید چای زنجبیل. چای من چای زنجبیل ارژنگ. حالا من آناناس دوست دارم. آره این رو هم این وسطا تا سرد نشده یه نوشیجانی بفرمایید. خب پس قبل از اینکه انتقاد بکنیم اول باید نگاه بکنیم ببینیم انگیزمون چیه و آیا اصلا این انتقاد کردن ما ضروریه یا نه. مورد دوم چیه مرجی؟ مورد دوم اینه که وضعیت اون شخص رو بسنجیم که آیا اون شخص توی وضعیت حال خوبی هست یا نه. خیلی وقتا پیش اومده که واقعا اون شخص توی وضعیت و شرایط روحی مناسبی نیست و ما هم اصرار داریم که حالا حتما همون موقع باش صحبت کنیم. خب این انتقاد سازنده نیست، این نتیجه خوبی نمیده و خیلی خوبه که اگر دیدیم که شخصی هست که توی شرایط مناسبی نیست ولی اصرار هم داریم که حتما این موضوع رو مطرح کنیم و شاید اصلا یه طورایی ضرورت داره که سریعتر این موضوع رو مطرح بکنیم، خوبه که اول قدم همدلی رو برداریم. یعنی چی؟ یعنی که اول به اون شخص بگیم اینطوری خیلی صمیمانه دست رو شونش بذاریم میدونم توی شرایط بدی هستی، میدونم داری از یه بحران عبور میکنی، میدونم که توی فشارهایی هستی. اینها ما رو به اون شخص نزدیک میکنه. ولی این واکنش تو مثلا چقدر بهتر بود که اینطور باشه. فکر نمی کنی بهتره که توی این برخوردت اینطوری باشی؟ بعضی اوقات ماها وقتی از بحران‌ها عبور می‌کنیم خیلی عصبی هستیم، خیلی سریع واکنش‌های تند داریم و این میتونه روابط ما رو خراب بکنه وقتی بارها تکرار میشه. و چقدر خوبه که ما دوستی رو داشته باشیم نزدیکمون که اینطوری بیاد دست روی شونه ما بذاره، کنار ما بشینه و درک کنه شرایط ما رو و در این حال هم بهمون کمک بکنه که از این وضعیت بهتر بیرون بیایم. چقدر زیبا گفتی. در واقع داریم میگی که خودمون رو جای اون شخص بگذاریم، ببینیم که اون شرایط اون شخص رو درک کنیم. اگر خودمون اونجا بودیم در اون موقعیتی که اون شخص هست ما چی کار میکردیم و بعد بیایم شروع بکنیم به انتقاد کردن. چقدر خوبه واقعا اینها رو در نظر بگیریم وقتی داریم میریم سراغ یک نفر که یک موضوعی رو باش مطرح بکنیم که داره در واقع اون شخص رو زیر سوال میبره، عملکرد اون شخص رو زیر ذره بین قرار میده و هیچ کس دوست نداره که یه نفر بیاد و عملکردش رو بیاره زیر ذره بین بگذاره. پس چقدر خوبه که ما خودمون رو بگذاریم جای اون شخصی که داریم ازش انتقاد میکنیم، اونطور که من دارم از صحبتات متوجه میشم، و اینکه درک بکنیم که آیا در شرایطی که اون داره زندگی میکنه، در اون بحرانی که به قول تو داره ازش عبور میکنه، اگر من به جای اون بودم
اگر زندگی من زیر ذره بین یک شخص دیگه قرار میگرفت چه واکنشی نشون میدادم. خیلی موضوع جالبیه. دقیقاً. البته ببین ما واکنش‌ها و رفتارهای اشتباه دیگران یا خودمون رو نمیخوایم تایید بکنیم و بگیم که خب این حق داره که همچین واکنشی داشته باشه، چون این مسئولیت و تصمیم گیری ماست که چه واکنشی حتی توی اون شرایط بد داریم. اما این همدلی به ما کمک میکنه که میگم نزدیک بشیم به اون شخص. گاهی اوقات انقدر نزدیک میشیم، انقدر شرایط اون شخص رو درک میکنیم که اصلا صحبت هم نمی کنیم در رابطه با اون اشتباهی که از اون شخص مثلا دیدیم و شاید بهش زمان میدیم تا از اون بحران عبور کنه و بعد بهش کمک کنیم. خیلی نیاز داره که واقعا ما اون احساس خوب رو خودمون اول تجربه کرده باشیم که واقعا دوباره برمیگردم اول که انگیزه خوبی داشته باشیم نسبت به این و درک خوبی نسبت به شرایط اون طرف مقابل داشته باشیم. واقعا اصلا رفتی توی بحث دگردوستی که فکر می‌کنم یه مبحث کاملا جداگانه است که حتما راجبش یه ویدیویی بسازیم. خب بسیار عالی. مورد بعدیش چیه؟ مورد بعدی یا مورد همون سوم اینه که سعی کنیم توی وضعیت مناسبی با اون شخص صحبت کنیم. سعی کنیم که یه مکان آرام، ترجیحاً یه جایی که دنج باشه، آروم باشه، ما بتونیم دو نفره با هم دیگه صحبت کنیم رو در نظر بگیریم و همون اندازه که تشویق کردن توی ملأ عام باعث میشه که اون شخص خیلی خوشحال بشه. همه ما دوست داریم تشویق بشیم، مخصوصا اگر جلوی دیگران باشه. برعکس اون همون اندازه انتقاد کردن از دیگران در ملأ عام باعث شرمساری و سرزنش کردن دیگران میشه. یعنی یه شرمی به اون شخص میاد که انتقاد ما اصلا سازنده نخواهد بود. واقعا چقدر این موضوع عمیقه. میدونی هر کدوم از این قسمت ها رو میشه واقعا فکر میکنم که ساعتهای طولانی نشست و راجبش صحبت کرد. اصلا وقتی داشتی راجب این موضوع صحبت میکردی، انتقاد کردن توی ملأ عام، یک لحظه من به گذشته خودم، به بچگی های خودم رفتم، به دوران مدرسه که معمولا معلم ها اون زمان ها چیکار میکردن؟ مستقیم جلوی همه همشاگردیات، جلوی همکلاسیات تو رو یه انتقادی ازت می‌کردن یا مثلا وقتی یه کاری کرده بودی تحقیرت می‌کردن و این چقدر شکننده بود. باعث می‌شد که چقدر احساس بدی داشته باشی راجع به خودت و خیلی چیز نکته جالبی رو راجبش صحبت کردی. ما خیلی وقتا توی رابطه‌هامون، توی دوستیامون حتی شده به شوخی هم بلد نیستیم. یعنی می‌خوایم از طرف انتقاد کنیم، یه چیزی ازش دیدیم ناراحتمون کرده، حالا میایم به شوخی تو جمع یه دفعه عنوان می‌کنیم و خب همین هم میتونه خیلی آزاردهنده باشه برای اون کسی که میشنوه. هممون فکر کنم این تجربه رو داریم. یعنی شوخی جدی نداره واقعا. انتقاد کردن تو جلوی دیگران خیلی زشته. هست که به نظرم روش وقت بذاریم، روش فکر کنیم و ببینیم که باید با چه مهارت‌هایی بریم جلو برای این موضوع، چون دیگری رو نخوایم به قول معروف تخریب بکنیم. آره، چون ممکنه نتیجه معکوس داشته باشه. اصلا وقتی انتقاد میکنی به جای اینکه بیای بسازی رابطت رو با یه شخص دیگه، داری رابطت رو باش خراب میکنی. چون هدف ما از انتقاد کردن این نیست که بیایم به یه رابطه پایان بدیم، بلکه میخوایم این رابطه مستحکم‌تر بشه. میخوایم که اون دوستیمون عمیق‌تر بشه. مواظب باشیم که دوستیامون رو خراب نکنیم با انتقاد کردن. انتقاد کردن نادرست. خب مورد بعدی رو خیلی دوست دارم ازت بشنوم. مورد بعدی هم خیلی جالبه، اینکه زبان بدن ما هم خیلی مهمه توی انتقاد کردن. بعضی وقت ما میخوایم انتقاد کنیم ولی خودمون هم هنوز عصبانی نسبت به اون موضوع و اخم میکنیم، لحن صدامون تند هست. بعضی وقت با یه حالت دست به سینه وایسادیم با اون طرف صحبت میکنیم، دستمون رو تکون میدیم، ببین تو باید این کارو بکنی. آره، انگشتمون اینطوری. آره، پس خیلی مهمه که اگر واقعا یه موضوعی پیش اومده که ما رو عصبانی کرده، اول به خودمون فرصت بدیم که آروم بشیم، بعد بریم سمت یه نفر دیگه باش صحبت بکنیم و حتی حالا توی موضوع انتقاد پذیرفتن بعدن راجع به این بیشتر صحبت میکنیم. حتی ممکنه اون شخص انتقاد ما رو نپذیره و اینجا بازم مهمه که واکنش ما چطوره. آیا اومدیم که حرف خودمون رو به کرسی بشونیم، هرچند که گاهی اوقات شاید حق هم با ماست، حرفی که میزنیم هم درسته، یا اینکه اومدیم به اون شخص کمک کنیم. یه موقع هست یکی نیاز میگه من به کمک نیاز ندارم و نمیخواد بپذیره. اینم مهمه که وقتی ما در آرامش باشیم صحبتمون رو میکنیم، کمکمون رو اگر بتونیم میکنیم و بعد میریم. مورد بعدی رو ازت میشنویم. مورد بعدی یا مورد پنجم همینه که
سعی کنیم تا جایی ممکن به شخص نزدیک بشیم و اون شخص احساس کنه که ما واقعا دوستش داریم، واقعا از روی محبته که داریم این، حالا اگر حقیقتی رو بیان میکنیم به اون شخص. یکی از استادهای ما حرف جالبی رو همیشه میزد، میگفتش که من تا مطمئن نشم که کسی مطمئنه و میدونه که من دوستش دارم نمیرم بهش انتقاد کنم. چه درک بالایی واقعا و چه صبوری میخواد توی رابطه هامون، چون واقعا اون شخص باید احساس کنه که هدف ما از این انتقاد بنا کردن اونه، هدف ما اینه که اون رشد بکنه و این در صورتیه که این رابطه صمیمی باشه، اون شخص کاملا یه شناختی بین ما برقرار باشه. مثل من و تو یه زن و شوهریم، خب میدونیم همدیگر رو دوست داریم، هر موقعی که از هم انتقاد میکنیم به هم نمیریزیم، قاطی نمیکنیم به قول معروف، در واقع نیومدیم همدیگر رو تخریب کنیم. آفرین، چون اطمینان داریم که اگر که ارژنگ داره به من چیزی میگه پس برای خوبی خودمه، برای کمک به منه، اثر بدجنسی نیست. آفرین، اثر عشقه. دقیقاً. و این میتونه تو روابط دوستی ما هم همینطور باشه. چقدر عالی. مورد ششم و آخرین مورد این ویدیو رو ازت خواهش میکنم که بهمون بگی. مورد ششم این که به هیچ وجه طرز نگاه ما از بالا به پایین نباشه. این در تک تک اون صحبت‌های ما، زبان بدن ما، تمام اینها نمود پیدا میکنه که ما واقعا با چه طرز فکری داریم با اون شخص صحبت میکنیم و خب هیچ کس دوست نداره که کسی اینطوری بهش نگاه کنه و انتقاد کنه ازش، چون که واقعا همه ما نقاط ضعف و قوت خودمون رو داریم و هیچ وقت نباید فکر کنیم که حالا اگر در یک سری مواردی رشدی داشتیم پس از اون دیگری بالاتر هستیم. این خیلی کمک میکنه که اتفاقا نزدیکتر بشیم به اون شخص و بتونیم خودمون رو همسطح و کنار مخاطبمون قرار بدیم، اون تاثیرگذارتر باشه اون انتقادمون. واو، دقیقاً همینطوره، با کاملا موافقم توی این مورد. چون اصلا آدم احساس میکنه وقتی یه نفر دید بالا داره، وقتی احساس میکنه که یه نفر روبروش نشسته که به قول معروف چی بهش میگن از دماغ فیل افتاده، اصلا نمیتونه حرف اون طرف رو بشنوه، احساس ارتباط نمیتونه باش ارتباط بگیره، احساسی نزدیکی نمیتونه بکنه با اون شخصی که داره از بالا بهش نگاه میکنه و این خیلی مهمه. خب من فکر میکنم که موارد دیگه، یعنی 6 تا مورد باقی مونده رو به خاطر که این ویدیو طولانی نشه توی ویدیو بعدی، توی قسمت دوم با بچه‌ها در میون بگذاریم و همونطور که گفتیم خیلی خوشحال میشیم که در بخش کامنت ها ما رو از نظراتتون در این مورد، در مورد انتقاد پذیری آگاه بکنید. اگر به محتوایی که ما تولید میکنیم علاقه دارید، خوشحال میشیم که با لایک کردنتون و سابسکرایب کردن این کانال ما رو حمایت بکنید. ممنونیم که این ویدیو رو تماشا کردید. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار. خدا نگهدارتون. آره داشتم میگفتم که پس چطور شد؟ این عزیزم حالت چطوره؟ خوبه. خوش اومدی به برنامه من. 3 2 1. همسفرهای عزیزمون سلام. امیدوارم که سلام. همسفرهای